باشه سینه رو پاک کن. الان روز ضبط علی یا بزنم؟ خب داش حسن اسم خدا رو بیار شروع. یه آهنگ دیگه بخونم. هر چی دوست داری بخون، تو فقط بخون برامون. آره پیروز شدم، امیدا قلب و غمو شکستم، دست و عشق و فتح کردم، تو دلش نشستم، حالا میخوام پریش کنم، سفر به شهرش کنم، فرمانده باشم با کسی زندگیمو بهش کنم. آره فردا خیلی دیره، دیده که قهرمان شد، با غصه ها بجنگه. سلامتی حسن داش حسن هنجر طلای یه اوجم بخون حسن. غرب تهران. یه اوجم بیا حسن. داش حسن تو مایه های شور بخون برامون. میدونم ایرج قاطیش بود. ایرج راست کارت هست حسن؟ حسن یه لوری هم بخون. حسن زیاد سنتی کار نکرده واقعیت، تا جایی که من اطلاع دارم. حالا نمیدونم، موین فکر کنم بیشتر میتونی ها حسن. من از که عشقمون دلش فدا کنم، غریبه رو دیگه به سپردم، برات قسم که خالیدم، دیدی که راست میگفتم، وقتی که رفتی مردم، وقتی که رفتی مردم. سلامتی داشت. اصلا کی بودین؟ این همیرا. خدا این نفسم نمیدم خدا وکیلی میخواستم بگم این همیرا. شکر رو ابی. نه خیلی شبیه بود. یه خورده شبیه به داریوش میزن. حسن یه چشم منم بیای رسیدیم قلعه. یه دونه اما حسن یه دونه ای تونستی. علی رو پل باله. اما حسن یه دونه تونستی اینا رو بخون. یه دونه تاتلسم بیا برای من. انجام رو پل علی. حسن رو کجا؟ میرم رو پل میرفتی دیگه. زود فرام نزد. تو قلعه نمیری قلعه حسن خان. میدونم رو پل پلوای هست. میره چیز. حسن این فرام هنوز نرسیده. حسن اون کجا؟ حسن یه چشم من بیا جون حسن. خدا حسن همون دوره. چشم من بیا منو یاری بکن، چشم من بیا منو یاری بکن، هرچه دلت خود کاری بکن. حسن خراب کردی که میگه چشم من بیا منو یاری بکن، گونه‌هام خشکیده شد. تو داری میگی هر چی خواستی بکن. حسن اینو آزیتا خونده؟ نه بذار هر چی خوش خراب کرد آخه شعر رو. خدا یادم نده علی. آزیتا خونده اینو؟ کی خونده؟ علی یادم رفته. یادش رفته. یه دونه امرام تاتلس بیر. حسن یه دونه ترکی برامون بیار. آخرین درخواست ترکی دیگه. ترکی. محسون خوب. من فکر کنم محسون بلده. بخونه هر چی دوست داری. اصلا سیبیل جانان بخونه هر چی دوست داری. یه دونه بیا. بخونم سیبیل جانان. Sırma çekmiş gözlerine, inandım ya sözlerine, mayıl oldum gözlerine. Ah ey dem olsam ah kurban oğlum dem o, le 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 dem oğlum, le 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 dem oğlum. Attım da kan gerdanıma, seni sarayım canıma. Koşa koşa gel ya. Aynı burada hala. Koşa aslan abasa. Koşa koşa. Tamam
هم دور نشه علی اینو بری داخل راحت میری رو کن بابا خراب داری میکنی که وسطش قشنگ اینو داشت خیلی قشنگ داره می‌کنه ضبط میکنه خدا وکیل. Çekmiş gözlerine inandım yolsuz sözlerine ayrıldım gözlerine ahledem olsama kurban olum demo le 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 demoglo le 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 demoglo bir vandır iki vandır üç vandır dört vandır önde lahda zalim derdim imanda dalım derd iman gel yarımım yarıma kurban olum bir vandır iki vandır üç vandır dört vandır on dört vandır zale deryana kurban zalime deryan kurban ay vandır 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 برای سلامتی کف مرتب بزن اللهم صل علی محمد باش حسن دمت گرم خدا وکیلی حال دادی خستگیمون در رفت بابا یعنی عمل نیامده انشالله صلوات لوری انشالله سوی یه وقت قاسم نیامده امیر قاسم نیامده اصلا کردی چی بلدی؟ خدای ترکی رو کردی بلد نیستی؟ یه دونه حسن زیرک بیا ببینیم بلدی مثلا اینیه بابا کردی بلد یه دونه کردی بخون دیگه یه لوری بود لوری ولی بخون کردان ناراحت میشن یه شهرستانی ها لوری هم کسی بلد نیستم کردی هم بلد نیستم ترکی فارسی یه دونه حالت افغانی طوری بلد نیستی بخونی افغانی هم آدم پیدا کرد افغان چه خواه؟ باید هندی بخون هندی هندی من کجا پاکستانی مسخره میکنی نه بابا این بلده من میدونم یه هندی موسیقی هندی بخون حسن اکثرت سدنیانه انجینه ونجیه آهنگ هندیشو میزنم غمگین ولی بخون جانی محبت علی که مستعملی میگه حسن آقا حسن آقا تو چیکار داری ما میرسونیمت میکروفون بی راحت‌تر میرم اینجا والله تا در خونه پیادت نکنم وسطش مانسون خونده وسطش علی اینو برو تو هم داشته آره. داشت میخوند میگه علی اینو برو تو اینم تو ترانه بوده آره بابا این سبک جدی آقا هستن قطعش کنم دیگه ها آره باش حسن دمت آقا گرم یه موقع خدای تو شکرم میکنم بهت حال میدم ببخشید دیگه من خدای عشق کردی عشق دمت گرم استرس خونه رو داشتی خستم نباشی نه بابا خستم خواهم من به خونی داداش بیارم شام نخوردم بابا اصلا کنم بدم باید لباسم بشورم ای داد از اون بر بابا بیمارستان داد تصمیم زدن بی اونجا چی شد مرخص نشد اصلا نه بابا از اون بر همین دادا بابا مریضی گفت بیا بیمارستان گفتم بابا من خستم نمیتونم برم بیمارستان اونم ناراحت شد چرا شلوار لباسای خودتون میدی خودت میشوری یعنی نه اونجا نه میگم بیام امروز آقا اینجا برم خونه لباس بازم بشم صبح ساعت 10 برم بیمارستان من میدونم لباساتو کی میشوره حسن خسته